روزی خبر آمد که فلان تاجر مرد. از آن همه داشت یک کفن با خود برد. عمری به خساست فقط اندوخت نخورد، یک دانه نبخشید فقط کیسه شمرد. راننده تاجر که عجب آقا بود، خوش سیرت و خوش قامت و خوش آوا بود، با همسر تاجر که زنی زیبا بود، مجنون شد و او نیز به وی لیلا بود. بر تاجر از این جهان فقط حرص رسید، دارایی او به همسرش ارث رسید، راننده او به بهترین کیس رسید، کندوی عسل قلمبه بر خرس رسید. پرسید ز راننده یکی هان چه خبر، از پال دلت حس درونت چه خبر، از آن همه اموال فزونت چه خبر، ارباب شدی ز چند و چونت چه خبر. گفتا به خیالم که در این چندین سال من کارگر تاجرم، اما امسال فهمیدم آن روی ورق نیست محال، او کارگرم بوده و من وعده فال. تاجر نخوری کرد که من خوش باشم، انبار پری کرد که من خوش باشم، کار شتری کرد که من خوش باشم، حتی که من خوش باشم. مالی که تو جمع کردی از خیر و ز شر، بعد از تو برایت ندهد هیچ ثمر، تقسیم شود بین 3 تن راه گذر، شوی زن و جفت دخ و همخواب